سلام به بینندگان کانال جدید. من ساناز سنایی به همراه همکارم بهنام پارسا این برنامه از نگاه روز رو تقدیم حضورتون میکنیم. موضوع برنامه امروز ما: دیگر نمیتوانید در آنجا بکشید و در اینجا خرید کنید. چند روز قبل در بروکسل نشست وزرای خارجه اتحادیه اروپا بود و با بیانیه‌ای با عنوان بایکوت دولت‌های سرکوبگر به تصویب رسید که گفته شده هر فرد یا دولتی که مرتکب جنایت از جمله شکنجه و سرکوب سیستماتیک و غیره باشه باید مشمول تنبیه در اتحادیه اروپا باشه. از جمله این تنبیه ها ممنوعیت ورود به اتحادیه اروپا و بستن حساب های بانکی تا ضبط دارایی ها و غیره هستش و همچنین نوشتن دیگر گذشت دورانی که در آنجا بکشید و در اینجا خرید کنید. وزارت امور خارجه آلمان نیز مطلبی را در سایت خودش زیر عکس وزیر امور خارجه آلمان پخش کرد که در مورد این بیانیه هست. در همین راستا با مهمان برنامه امروزمون مینا هدی به گفتگو میشینیم. سلام به برنامه ما، خوش اومدید. خیلی ممنون. سلام عرض میکنم حضور شما و بینندگان برنامه‌تون. خیلی ممنون. مینا هدی، اگه ممکنه در ابتدا برای بینندگان ما بگین که نظرتون راجع به این بیانیه چی هستش؟ به نظر من این اتفاق مهمی هست که داره میفته و این بیانیه فقط مربوط به آلمان نیست بلکه به اتحادیه اروپا مربوطه. وزرای امور خارجه اتحادیه اروپا نشست برگزار میکنن و بیانیه‌ای رو مطرح میکنن که شدید اللحن هست، نه فقط در رابطه با جمهوری اسلامی بلکه در مورد مثلا همه دولت‌ها مثل سوریه، اتفاقاتی که اونجا افتاده یا کشورهای دیگه. قبلا آلمان به طور مشخص یا اتحادیه اروپا مرکزی بود برای اینکه همینطور که خود اینا هم گفتن اونجا تو کشورهای مبدا جنایت میکردن، اینجا میومدن خرید میکردن، نمیدونم خونه میخریدن، بچه هاشون میومدن تو این کشورها و همه این اتفاقات جلوی چشم ما داشت میافتاد. اما به نظر من چیزی که خیلی تأثیر داشته، شخصا فکر میکنم مثلا در آلمان، این است که اعتراضاتی که اپوزیسیون کرده برای اینکه مقامات جمهوری اسلامی مثل شاهرودی یا بقیهشون اومدن توی این کشور و این تیتر یا این حرفی که وزارت امور خارجه زیر عکس وزیر امور خارجه علنی کرد چند روز پیش، به نظر من خیلی تیپیک و جالب بود. اینکه نمیتونید اونجا بکشید و اینجا خرید کنید، این چیزی هست که ما وقتی دنبال شاهرودی میکردیم یا تردست یا منصوری، یه همچین تیتری رو رسانه‌های آلمانی میزدند. شما فکر میکنید این تغییر ریل در سیاست‌های اتحادیه اروپا چه تأثیری بر اپوزیسیون رژیم ایران داره؟ من فکر میکنم این تغییر ریل اساساً به خاطر اعتراضات بوده، از جمله اعتراضات اپوزیسیون جمهوری اسلامی ایران. و این معنا من فکر میکنم اپوزیسیون ما باید تعقیب کنیم اینا رو و باید کاری بکنیم که تحت فشار بذاریم و واقعاً اجرا کنن. فشار باعث شده که مقامات اتحادیه اروپا بشینن و همچین بیانیه رو بدن، فعلا روی کاغذ اینو نوشتن. برای اینکه اجرا بشه اتفاقا وظیفه اپوزیسیون و وظیفه همه مردمی هست که تو این کشورها دارن زندگی میکنن، یا مثلا تا اونجایی که به ما برمیگرده مردم ایران، ما وظیفه داریم که اتحادیه اروپا دولت‌های مختلف رو تحت فشار بذاریم تا روابطشون رو با جمهوری اسلامی قطع کنن. و به یک معنا فکر میکنم که وظیفه جدیدی رو در مقابل ما میذاره و اونم اینه که اعمال فشار بیشتر برای اجرای این بیانیه. شما بین سیاست اعلام شده حزب کمونیست کارگری مبنی بر بایکوت سیاسی رژیم ایران و تغییر ریل اتحادیه اروپا ارتباطی میبینین؟ من فکر میکنم این هم یکی از مسائلی هست که حتما باید به وضوح راجع بهش حرف زد. حزب کمونیست کارگری ایران سال هاست داره میگه که جمهوری اسلامی رو به رسمیت نشناسید، سفارتخانه هاشو ببندید، بایکوت سیاسی بکنید این حکومت رو. و ما همواره تاکید کردیم که اگر جمهوری اسلامی میکشه و به تنابه دار تکیه کرده، سرکوب میکنه برای اینکه بتونه دوام و بقا پیدا کنه، یکی دیگه از به اصطلاح چوب دستیایی که بهش تکیه داده همین هست که اتحادیه اروپا و دولت‌های اروپایی از اون دفاع میکنن. به این معنا بسیار مهمه که این قسمت رو ما خونسا کنیم، یعنی کاری بکنیم که مقامات اتحادیه اروپا، دولت‌های اروپایی از جمهوری اسلامی دفاع نکنن. و این کاری که ما کردیم، یعنی حزب کمونیست کارگری فعالانه همه این شعار رو داده و
هم عملا در صحنه سیاست حضور داشته. تا اونجا که به کشور آلمان برمیگرده، نقش ما به نظر من بسیار پررنگ بوده در این مسئله. ما بارها و بارها مجموعی از اکسیون ها به خصوص در رابطه با مقامات جمهوری اسلامی را پیش بردیم. آخرین موردش تردست هست که بحث اینکه بچه هاشون اینجا سرمایه گذاری کردن تو رسانه ها مطرح شد و به این معنا به نظر من حزب کمونیست کارگر ایران و ما تاثیر داشتیم و یکی از به اصطلاح فاکتورها یا کسایی که تاثیر داشتن در اینکه این سیاست عوض بشه به نظر من حزب کمونیست کارگر ایران بود. و به عنوان آخرین سال، به نظر شما این بیانیه اتحادیه اروپا چه تأثیری بر مبارزات و جنبش سرنگونی مردم ایران خواهد داشت؟ به نظر من به طور مستقیم تأثیر داره. من همینطور که گفتم باید کاری بکنیم که اجرا کنن. شما فقط تصور کنید که جمهوری اسلامی ایران زیر فشار اتحادیه اروپا باشه و تصور کنید که مثلا دولتی مثل دولت آلمان سفارتخانه های این به اصطلاح حکومت رو ببنده یا مقاماتش رو دیگه اجازه نده بیان اینجا یا پولای زیادی رو که بچه‌هاشون آوردن تو این کشورهای مختلف اروپایی اینا به اصطلاح فریز بکنن، چیزی که خودشون حرفش رو زدن. همه اینا به نظر من تأثیر داره. مردم ایران میبینن در عمل دولت‌هایی که جمهوری اسلامی رو تحت فشار میذارن، مردم اونجا دلشون خنک میشه، خوشحال میشن و فکر میکنن که این خودش یک کمکی هست بر مبارزاتشون و برای اینکه روز پایان به اصطلاح حکومت اسلامی و روز مرگ این حکومت رو نزدیکتر بکنند و ببینن مردم میتونن حکومت رو سرنگون کنن، چون به نظر من یه عصای دست حکومت اسلامی دولت‌های غربی و مشخصا دولت‌های اتحادیه اروپا بودن که با این تغییر ریل تا حدود زیادی به نظر من ما میتونیم این رو خنسا کنیم و کاری بکنیم مردم راحت تکلیف حکومت اسلامی رو یکسره کنن. ممنون از اینکه همراه ما بودین. روزتون خوش. خیلی ممنون. تهیه کننده این برنامه از نگاه روز فراز آزادی هستش که امیدوارم مورد پسندتون واقع شده باشه. تا نگاهی روز دیگر، برایتان اوقات خوشی رو آرزو می‌کنم.